حیف عمری که همه از پی غفلت گذرد. حیف عمری که همه از پی غفلت گذرد، با گرفتاری دنیا و با کلفت گذرد. خوش همان عمر که در صحبت مردان خدا، با خدا جویی به هر اهل محبت گذرد. به زبان ذکر و به دل فکر و شهود ذاتش، به حضور دل و در گرمی صحبت گذرد. دل به آگاهی و در قائم محراب سجود، این چنین تا دم آخر به عبادت گذرد. ای برادر، عمر انسان همچو ساعت می رود. ای برادر، عمر انسان همچو ساعت می رود. حیف آن عمری که به ذکر و قرائت می رود. آدمی به طاعت دنیا خیال دارد بسر، با همه به طاعتی او سوی راحت می رود.